هلو everybody، چطورین بچه‌ها؟ خوش اومدین به یه ویدیو دیگه از کانال یوتیوب میلاد ولف داش دیولپمنت. اومدیم ما توی این ویدیو چیکار کنیم؟ اومدم بهتون یاد بدم چطوری بتونین یه سری از نوتیفیکیشن ها رو شخصی سازی کنید و برای اپتیمایز سرورتون از یه سری ترنسلیت یا معنی کردن ها توی سورسری استفاده کنید. مثل چی؟ مثل که یه کتابخونه داشته باشید که از کتابای داخلش واسه چند تا موضوع مختلف استفاده کنید. یعنی یه کتاب داریم اینجا واسه یه موضوع دیگه، یه کتاب واسه یه موضوع دیگه، اینا رو همه جا بتونیم استفادهشون کنیم. و اومدم بهتون اینو یاد بدم. قبل از این ویدیو یادتون نره که حتما کانال یوتیوب منو سابسکرایب کنید، لایک کنید، کامنت انگلیش و فینگلیش هم بذارید. دوستتون دارم خیلی زیاد. بریم سراغ ویدیو. Let's go. اولین موضوع چیه؟ اینه که خب من این سورس دیفالت خود ESX رو دارم که وقتی هم میام توی قسمت کور یه ES Extended من اینجا دارم. بازش که میکنم خب یه سری فایل اینجا. یه چیزی هایی که دقت کرده باشید، شما یه چیزی توی همه سورستون دارید، یه قسمتی به نام لوکیلز. اگه که اینو دیده باشید روی ESX جدید و الان بهتون آموزش میدم، روی ESX قدیمی و کیوبیک و اینا هم فرق داره یکم، اونا هم بهتون آموزش کامل میدم. روی ENش میزنیم، یه نگاه جمعی ما بهش میندازیم. خب یه CS داریم، D داریم، اینا هر یکشون از مخففه یه زبانه. مثلا EN میشه انگلیش، من که بازش کنم میاد یه هم صفحه واسه من میاره بالا که زده نمیدونم لوکل EN هر چیزی که داخلش نوشته مثل use، give و return و give to و amount و این چیزا همش ازم انگلیسیه و قابلیت خوندن داره. حالا میام اینا رو میخونم، اینم که خب آره یه قسمت ولیو داره. من که این بیام اینو کپیش کنم و بزنمش اینجا که بیشتر پیدا باشه. ما یه قسمت لیبل اینجا داریم و یه قسمت نیم داریم. نیمش میشه چی؟ یعنی اینکه شما یه لیبل میسازی براش. یه لیبل مثلا میسازیم به نام میلاد ولف، ولی وقتی که این میلاد ولف رو میخوام براش اسم بذارم می‌نویسم میلاد ولف تیم پرزنس. اوکی، یعنی این لیبل یه چیزیه که مختص اینه که شما بتونید توی کدا از اینا استفاده کنید. به درد همین جا میخوره فقط. الان ما اینجا اینونتوری میشه لیبلمون و نیممون هم میشه اینونتوری که اومده ادامه‌ش هم همه رو ازم نوشته. حالا یه درصد اس نوشته که این خیلی نظر ما رو به خودش جلب میکنه. حالا این چیه؟ الان بهتون میگم. من اینو دیدم، میام پایین، میام روی گیو آیتم، میام اینم که چی نوشته. سر گیوینگ درصد SX درصد S درصد S. این درصد S و درصد SX چیه که دونه دونه اومده نوشته؟ من اول از هم میام این لیبلی که اینجا داریم و میام یه کپی میزنم ازش و میام داخل کل این سورسمون اینو من سرچش میکنم گیو آیتمو ببینم چیا داریم. خب یه سری زبانا داره که به ترتیب زده و توی مین دات لو از این استفاده شد. حالا واسه اینکه درست تر بفهمیم من میام این دات لو هم کو ایناش، میام من اینو میارمش اینجا و اینا هم میذارمش این طرف. خب میشینیم اینو میخونیم. یه آیتم این طرف داریم، یه نم این طرف داریم. اینجا من 3 تا آرگومنت بهش داده. اگه که نمیدونید آرگومنت چیه، توی یه ویدیو گذاشته بودم درباره کامندا بود. آرگومنت ها توی اونجا کامل بهتون توضیح دادم. میشه بخش بندیایی که داره جزئیات هم. حالا اینجا من یه آیتم کاونت، یه اسم آیتم لیبلشه و یه اسم پلیری که میخوایم ما بهش وصله ای و بهش بدیم. حالا میام اینجا رو میخونم. یه 3 تا دونه از اینا گذاشتم، دقت کنید. درصد S درصد SX درصد S. من چیزی دقت کردم. این چیه؟ اینه که وقتی که شما میخوای از آرگومنت ها رو به لیبلات بدی، میای چیکار میکنی؟ میای از درصد S استفاده میکنی. یه درصد اس ما اینجا داریم که خب میاد چیو براش میاره؟ آیتم کاونت رو برامون میاره. یه درصد اس هم ما این وسط داریم که این میاد چیکار میکنه؟ میاد اسم اون آیتم رو واسه ما میگیره و اینجا میزنه جای این درصد اس اینجا. و یه درصد اس هم ما آخر کار داریم که این میاد چیکار میکنه؟ تارگت پلیر، یعنی تارگتمون، یعنی پلیری که ما بهش داریم یه وصله میدیم و داره اینجا میزنه. اوکی، حالا اینا به چه درد میخوره؟ دیدید که 5M یک سری نوتیفیکیشن داره و یه سری متن داره. خب عکس یه نمونه شما براتون میارم اینجا. اوکی، اینا رو شما تک تکشون رو میتونید با استفاده از لوکیل زدن یا همون لوکال زدن توی سرور 5Mتون میتونید اینا رو بهشون اضافه کنید. خیلی راحتن، چیز خاصی ندارن. یعنی شما اگه مثلا بیای مثل این اومده زده که شو نوتیفیکیشن Translate cap gave item. اوکی، اومده اینو زده. حالا ما بیایم gave item رو این طرف ببینیم. حالا اینکه اصلا ES حساب کنیم تا اینو براش بیار. خب الان من که بیام توی اینجا اومده اینو واسه من تیکت که زده gave item. یعنی اگه که من اینجا اومدم به نوتیفیکیشنم یه ترنسلیت کپ دادم براش نوشتم gave item، یه لوکیل بهش دادم،
میاد اینجا واسم اینو مینویسه giving، نمیدونم کل اینا رو میاد دونه نوشت اضافه میکنه، کل این آرگومنت ها رو. حالا اگه که نمیدونید چیه داستانش، من توی یه دونه عکس اینجا براتون کامل توضیح دادم که نوتیفیکیشن چطوری کار میکنه و آرگومنت ها ایناش همه رو ازم روی این عکس شما میتونید ببینید. حالا ما چیکار داریم؟ اینجا ما یه دونه سورس داریم که ما توی این یه سورس یه کلاینت سایت داریم و یه سرور سایت که توی هر یکشام یه کامنت واسه خودش هست. اوکی، حالا ما میخوایم به اینا لوکیل اضافه کنیم و بتونیم از این لوکیل جای دیگه استفاده کنیم. اوکی، و یه جورایی بهش نوتیفیکیشنی بهش اضافه کنیم که که توی هر سورسی بود با یه کلمه یه متن خیلی بزرگ داخل خودش جا بده. حالا میبینید منظورم چیه. به طور مثال من میام داخل سرور یه لحظه به صورت تست. خب من وقتی وارد سرور میشم میام، حالا من این کامندایی که نوشته بودم توی این سورس هم یه نگاه میندازم. یه سرور سایت دارم /SRVR، یکی هم کلاینت سایت /CLI هستش که من که بزنم هر کدومو خب یه نوتیف ساده به میده و مدنیش اینوالید کامند و این چیزه که اصلا من کاری ندارم. این نوتیفیکیشنی که بهش میده یعنی این که ما این کامند رو داریم ولی غیر قابل استفاده است. حالا من میخوام این متن نوتیفیکیشن یه بار دیگه اینجا نگاه کنید. متن نوتیفیکیشن رو میخوام بزنم و اسش هم حتی بذارم واسش. میام چیکار میکنم؟ میام داخل سایت بیس خود نوتیفیکیشن که توی پارت قبلی براتون گذاشته بودم یه کپیش میزنم و میام میذارمش وسط اینجا و این هلو وردش هم که خب اینجا داره و یه نم اینجا میخوام بذارم هلو ورد و میام حالا یه ریست نم سورسمو و میام میذارم /SRVR زده هلو ورد. اوکی، یه /CLI هم من میذارم دوباره واسه همین اسم هلو ورد. حالا میخوام چیکار کنم؟ اصلا این لوکل به چه درد میخوره؟ میخوام من جای این که بیام توی این سرور سایت و کلاینت سایت اینجا بنویسم هلو ورد، بنویسم میلاد ولف، در عوض واسه من بنویسه میلاد ولف تیم پرزنت نمیدونم چی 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 چی. میخوام با یه دونه کلمه یه کاری کنم که واسم یه خط جمله رو هر جای از این سورس که خواستم واسم بزنه. نیاز نباشه که من دونه دونه برم این هلو ورد رو کامل کپی کنم بزنم توی بعدی، بزنم بعدی و برم جلوتر. حالا پس برنامه‌مون اینه. میام اول اصلا بهش یه فولدر لوکیل استفاده میکنم. فولدرای لوکیل پس واسه چی شد؟ واسه این شد که انواع زبانا، انواع نوشتا و انواع تکست ها رو برای انواعشونو برای سورس های دیفالت که خودمون میخوایم و برای نوتیفیکیشن ها اضافه کنیم. میام الان اینجا من یه ساختم، میام یه en.lua هم اینجا میسازم. en.lua. حالا چون که من نیاز دارم که این en.lua هم توی سرور سایت و هم توی کلاینت سایت هم کار بده، میام قبل از سرور lua اینو مینویسم locales، اول از همه یه تکوتش میذارم locales en.lua مینویسم en.lua، آخرش هم یه نکاما میذارم. میام اینو میزنم و اینجا هم من دوباره میام همینو میزنم واسش. وقتی که من میام اینو میزنم به چه معنیه؟ به این معنیه که من یه زبانی به نام en.lua توی فولدر locales قسمت اینجا دارم. حالا من میام اینجا رو براش کد نویسی میکنم درست مثل سورس های دیگه مثل آمبولانس جاب و این. میام من اینو یه کپی میکنم این خط اولشو و میام میذارم داخل en.lua و آخرش هم یه دونه بسته میذارم. حالا میام براش داخلشو مینویسم. چیکار میکنم؟ خب یه کوروشه باز کنم، دو تا تک کوتیشن براش مینویسم میلاد ول، میام جلو و یه مساوی مینویسم و دوباره یه کوروشه باز میکنم و دو تا تک کوتیشن میذارم و مینویسم میلاد ولف یوتیوب تیم پرزنت. یعنی چه؟ یعنی که معنی از نیست که هر جایی خواستم برم اینو صاف کپی کنم برم بذارم توی قسمت نوشته که این کار بده. هر جایی که من از نوشته اینجا استفاده کنم اونجا هم من کار میده. اوکی، این از این داستان. حالا یه اشتباهی که من داشتم چی بود؟ این بود که خب بعد من اینا رو بعد پاک کنم این دم و یه دونه کاما هم بذارم تاش. خب الان شد این اضافه کردن ما به صورت کامل. حالا میام توی شیر اسکریپت هم اینم میام اضافه میکنم دوباره بهش که اونجا هم اضافه شده باش. حالا ما چند مدل سورس ES6 داریم. یه مدل قدیمی داریم، یه مدل جدید داریم که هر کدوم یه شکلی ان واسه خودشون. الان من واسه اینکه بیام اینو بفهمم چه شکل قدیمیه یا جدیده، قدیمی ها میشه نسخه 1 و 2 به پایین و جدید ها میشه نسخه بالاتر. میام چیکار میکنم؟ توی قسمت کور میام توی قسمت ES Extended FX Manifest رو باز میکنم، زده ورژن 1.12.4 یعنی ورژنش جدیده. حالا من باید چیکار کنم؟ میام دقیقاً مثل سورس های دیگه که همه از دم استفاده کردن از قسمت لوکل، میام چیکار میکنم؟ از FX Manifest هم استفاده میکنم و میام چیکار میکنم؟ اینه مثلا یه تیکش رو میبینم که زده که
توی قسمت شیرد اسکریپت زده ES extended local.lua، یعنی اومده اینجا اینو اضافهش کرده. شما واسه اینکه اینجا اینو بخوای استفادهش کنی حتما بعد این گزینه رو یوزش کنی. اینجا میام اینم من اینجا پیستش کنم. پس چی شد؟ دقیقاً کپی و پیست سورس قبلی اومدیم اینو استفادهش کردیم. چرا؟ چون که سورس ES extendedمون جدیده و باید با نسخه‌های جدید کد نویسی و با نسخه‌های جدید FX manifest آشناییت پیدا بکنه. میام من اینم اینجا می‌نویسم. حالا من وقتی که میام اینو براش اینجا می‌نویسم دیگه نیازی به هیچ چیزی ندارم. فقط نیاز به این دارم که من توی کلاینت سایدم و توی سرور سایدم اینو بهش بفهمونم. متن کامل اون نوتیفیکیشن و اون متنی که میخوام بنویسه رو پاک میکنم. مینویسم translate cap. تی اولش هم بزرگ مینویسم و کپش هم اینطوری مینویسم. یه پرانتزم باز میکنم. حالا من توی این پرانتز مینویسم چیه، تک کوتیشن هم میذارم، مثلا میلاد ولف. اوکی. و میام داخل اینجا هم میلاد ولف رو چک میکنم که ببینم داخل en.lu هم این هست یا نیست. حالا من میام سورسم رو یه ریستش میدم. خب یه ارور به من الان داده. این ارور مربوط به چیه؟ اینه که من توی config.lu هم اضافهش نکردم این داستانه. حالا من واسه تمیزتر کار کردن با سورس کدم نیاز به چی دارم؟ یه فایل مشترک که میشه چی؟ میشه config.lu که هم باید توی کلاینت سایت کار بده، هم باید توی سرور سایت کار بده. که من میام اینو بعد از لوکل اضافهش میکنم. یه تک کوتیشن میذارم، نویسم config.lu. اینو من براش اینجا می‌نویسم و با یه کاما و میام دوباره اینجا، اینم دوباره من بهش اضافه میکنم. این واسه چیه؟ واسه اینکه سورستون بخواد خیلی تمیزتر در بیاد. هم توی سرور سایت اضافهش کردم و هم توی کلاینت سایت. یا میتونم بیام چیکار کنم؟ یا من میتونم بیام داخل همین قسمت اینجا توی قسمت FX manifest توی قسمت shared scripts میتونم بیام اینا اضافهش کنم. هیچ کاری نداره. پس یا میتونید از این حرکت استفاده کنید یا میتونید از این حرکت استفاده کنید. هیچ فرقی نداره. من الان میام چیکار میکنم؟ میام الان من سورس که دارم و اینجا من میام یه سورس میسازم به نام config. اینو من میام اینجا میسازم. وقتی که بازش کنم خب خالیه دیگه. دقیقاً میام براش کانفیگ میسازم طبق سورس های دیگه. من چرا دارم از سورس های دیگه اضافه میکنم؟ چون که بچه‌ها من الان اگه هر چقدرم حفظش کنم و این تاش شما یاد نمیگیرید، میخوام بهتون یاد بدم که تک تک این کارای من توی سورس های دیگه نمونه‌اش هست. میام توی اینجا توی قسمت config.lu میام این قسمتشو کپی میکنم و این قسمتشو میام دونه دونه اینجا پیست میکنم. این یه دونه خط و اینم یه دونه خط. اومده اول از همه کانفیگ اومده بهش توضیح داده به کل سورس و بعد اومده بهش گفته کانفیگ لوکل از چه زبانی استفاده کنه. اگه که یادتون باشه یک سورسایی مثل آمبولانس جاوا این چیزا یه قسمت داشت که انواع زبانا اونجا بود. حالا واسه اینکه من بهش بفهمونم از چه زبانی استفاده کنه من باید بهش یه کانفیگ خصوصی بدم. کانفیگو من بهش میدم که از en.lu استفاده بکنه. اینو من بهش میدم و میرم داخل سرورم شروع میکنم به ریست کردن سورسش. یا اول از همه رفرش و بعد ریستارت و میام من یه SRVR میزنم. وقتی که میزنم خب اگه دقت کنید اون بالا ببینید واسه من چی نوشته؟ میلاد ولف یوتیوب تیم پرزنس. الان من میتونم بدون اینکه کل این متنی که من توی en.lu اضافه کردم و بدون اینکه بیام اینو کپیش کنم و همه جا توی قسمت متن اضافهش کنم، میتونم بیام با یه خط کد میلاد ولف ترنسلیت کپ اینو راحت اضافهش کنم. الان من میام اینجا دوباره اینجا من میام اینم پاکش کنم، نوشتم ترنسلیت کپ، یه پرانتزم بازو بسته میکنم و داخلش هم یه دو تا تک کوتیشن میذارم و مینویسم میلاد ولف. الان من میام دوباره سورس ریستش میدم، یه CLI هم میزنم. الان توی کلاینت سایدم هم داره بهم جواب میده. پس چی شد؟ خلاصه این داستانی شد که من بهتون اینو یاد دادم که بدونید چطور یک سری از سورس ها رو اپتیمایز کنید و بدونید این فولدر لوکیلی که داخل تک تک سورس های ما هست و داخلش هم پر از زبان های مختلفه به چه درد میخوره. تک تک اینا رو ازم میخوام بدونید که هیچ مشکلی پیش نیاد. بهتره کنید آقا لایک کامنت ساب یادت نره. اگه ویدیو من دوست داشتی، دوست دارم خیلی زیاد، بریم سراغ ویدیوی بعدی. لیتس گو. پرچمم قرمز مس ترکیم، نمیگیره ترکات پسر، لولت بالاه ولی کلش آف کلنز، نمیریزه پلنام به هم، یادش به خیلی مود نبوده زمان ترپ، حالت پروازی میپلم مود، لیبلتون واسه لیبلم خورد.